تو مامان. رباب، تو واقعا خوشحالی؟ آره، خیلی خوشحالم. شاهین پسر خیلی خوبیه، میتونه خوشبختت کنه. خانم جبارین خانواده رو خیلی خوب میشناسه و آبجی ساجده رو هم که دیدی، مامان شاهین خیلی زن مهربون و با محبتیه. تو با اونا احساس خوشحالی میکنی. خانم جبار کاملا تضمینشون کرده. برای من همین کافیه که شما خوشحال باشین. چیزی لازم نداری؟ نه. خوبه دیگه، بهتره بخوابی. شب بخیر. بخواب. خوب بخوابی. कब सोचा था तेरा साथ नहीं एक धोखा था मेरे मान को राख बना डाला चाहत को खाक उड़ा डाला. بگیر، چرا صبونه نمیخوری؟ زویا بیدار شد؟ نه، معلوم هست چی میخواد. منم واقعا درک نمیکنم که اون چی میخواد. از من چند روزی فرصت خواست که بهش دادم. گفتم بذارم بیشتر فکر کنه. عشر رو هم که دید. حالا چرا اینقدر معطل میکنه؟ بهش بگو تو عصر امروز تصمیمشو بگیره، وگرنه من خودم میرم با باباش حرف میزنم. بعد کسی گله نکنه که چرا خودم تصمیم گرفتم. گله نکنه. بابا، نیازی نیست شما جایی برید. من برگه‌های طلاق رو امضا کردم. شما هر تصمیمی که بگیرین من مشکلی ندارم. الو. رباب، لطفاً گوشی رو قطع نکن، خواهش میکنم یه لحظه گوش کن. بگو چی شده؟ میخوام ببینمت رباب. ولی من نمیخوام ببینمتون. خواهش میکنم فقط همین یک بار، فقط یه بار. گفتم نمیخوام ببینمتون. چیز دیگه هم میخواین بگین؟ رباب ازدواج نکن. شما به چه حقی همچین حرفی میزنین؟ ببین رباب، هر چی میخوای به هم بگو، باشه با من ازدواج نکن، اشکالی نداره. اما با خودت همچین کاری نکن، پشیمون میشی رباب. اگه قرار به پشیمونی باشه از اینکه شما رو دوست داشتم پشیمونم. پشیمونی بزرگتر از این تو زندگیم وجود نداره. دیگه به هم زنگ نزنین. الو رباب، خواهش میکنم رباب، قطع نکن. من بهتون نگفتم که دیگه بهم زنگ نزنین؟ شما چرا نمیفهمین؟ نمیخوام ببینمتون و نمیخوام باهاتون حرف بزنم. الو؟
شما؟ من شاهینم. شاهین؟ آره، نامزدتونم. میتونم بپرسم با کی داشتین دعوا میکردین؟ شماره رو اشتباه گرفته بود. خب خدا رو شکر. من فکر کردم به هر حال ما دیروز با هم نامزد شدیم، ولی اصلا نشد با هم حرف بزنیم. من میخواستم اگه شما راضی باشین یه بار همو ببینیم. میتونیم بریم بیرون و شامم بخوریم. ببینین لطفاً جواب رد ندین. راستش باید از مامان بپرسین، من مشکلی ندارم. آره، خودم با خاله حرف میزنم. امیدوارم مشکلی نداشته باشن. شما خودتون جواب بدین. میتونین بیاین؟ اگه مامان مشکلی نداشته باشه من میتونم بیام. پس عالیه. خب از شام دیگر رو میبینیم دیگه. فعلا. چطوری؟ خوبه. نمیخوای بگی بشینم؟ بشین. از آبجی رئیس شنیدم که برای رباب نامزدی گرفتی. آره درست شنیدی. این که نظرمو نپرسیدی به کنار. حتی همین قدم نخواستی من تو مراسم دخترم باشم. من عمدن تو رو دعوت نکردم. همه چی یهویی اتفاق افتاد. اونا فقط اومده بودن ربابو ببینن. قصد نداشتم نامزدش کنم. ولی اونا از رباب خوششون اومد و حلقه دستش کردن. حالا باید بریم خونه‌شون. نمیخواد نگران باشی، به خودم میبرمت. اما اصلا به این فکر نکن که نمیتونم مراسم ازدواج ربابو بدون تو بگیرم. میدونم. میشه یه چیزی بگم؟ گفته باشم من هیچ پولی ازت نمیخوام. ولی من هرچی دارم مال دخترمه. هرچی بخوای میتونی بهش بدی، ولی تو کارای من دخالت نکن. من حتی ازت یه قرونم نمیگیرم. مراسم دخترمونه. نمیتونی این کینتو تموم کنی. باید خودتو شکر کنی که اجازه میدم تو ازدواجش حضور داشته باشی. نمیخوای ربابو ببینی؟ میبینم، ولی الان میخواستم تو رو ببینم. کجا داری میری؟ با با شاهین قرار دارم.
دارم با همسر آیندم میرم بیرون. برم؟ بفرمایید. ممنون. برای چی؟ همین که درخواستم رو رد نکردی اومدی. شما واقعا زیبایی. خیلی خیلی زیبا. چیزی نمیگی؟ سفارش بدیم. خیلی عجله داری. برای خونه رفتن خیلی عجله داری نره؟ اما نگران نباشی، من خیلی وقتتون رو نمیگیرم. فقط یه چند تا سوال ازتون میپرسم. چی؟ شما واقعا از من خوشتون اومده؟ یعنی برای ازدواج با من فشاری روتون نیست؟ نمیدونم ولی همچین احساسی دارم. نه، همچین چیزی نیست. این عالیه. یه سوال دیگه هم ازتون بپرسم. چی؟ اگه دوباره بهتون زنگ بزنم منو دعوا نمی‌کنی؟ منظورم اینه اون شماره اشتباه. ممنونم. الان دیگه وقت سفارشه. بیا. بده به خانم. باور کن من خیلی دوست دارم. تو سال هاست که منو دوست داری. لطفاً یه چیزی بگو. در حسرت شنیدن صداتم. جواب این سوال پیش من نبود رباب. من خیلی دوست دارم. میخوام باهات ازدواج کنم. یه لحظه لطفاً. فکر کنم غذا آماده شده. میتونین برین غذاتون رو بخورین. داری چی کار میکنی رباب؟ یه چیزی اشتباهه مامان. یه چیزی اشتباهه. به نظر من اشرف بیگناهه.
من نمیخوام ازدواج کنم. نمیخوام ازدواج کنم. کی بود؟ زویا برگاهی طلاق فرستاده مامان. چی؟ رباب وایسا. کجا میری؟ پایین. چرا؟ مامان، فقط یه بار با اشتر حرف بزنم لطفاً. تو حق نداری بری پایین. رباب برو تو اتاقت. مامان لطفاً برای آخرین بار. تو چت شده؟ چرا فراموش کردی که امشب عروسیته؟ من به چه سختی آبجی ساجده رو قانع کردم که تو اصلا حالت خوب نبوده، ناخوش احوال بودی، برای همین مراسم حنا رو ترک کردی و خانم جبارم از اون طرف زنگ میزنه. همین الان آبجی ساجده زنگ زده بود. اگه اونا متوجه بشن که قبل عروسی تو اصلا تو به عواقبش فکر کردی؟ مامان لطفاً، من تا چند لحظه دیگه برمیگردم. باید نمیتونم بهت اجازه بدم. ربا تو رو جون من قسم. شما رو به جون من قسم امروز مانعم نشین. باشه، پس یه حرفم هم بشنو. اگه تو بری پایین، وقتی برگردی با جنازه من روبرو میشی. باشه، جایی نمیرم. پامو از این خونه بیرون نمیذارم. یه قدمم جلو نمیرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
الو، الو اشفاق، چی شده زهرا؟ میتونی بیای اینجا لطفا؟ خیر باشه، چی شده؟ رباب میگه که نمیخوام ازدواج کنم. یعنی چی ازدواج نمیکنه؟ الان میخواست بره عشه رو ببینه. من به سختی تونستم مانعشم. تو لطفا زود بیا، بعدن همه چی برای تعریف میکنم. من خیلی دلم شور میزنه. باشه من میام. زایا، زایا، عمو جان زایا کجاست؟ لطفاً بگین کجاست. هرچی میخوای بگیم به من بگم. اما من باید باش حرف بزنم. خواهش میکنم زایا. مشکل چیه؟ چرا سر و صدا میکنی؟ لطفاً با من بیا. کجا؟ میخوام تنهایی باهات صحبت کنم. هرچی میخوای بگی همینجا بگو. زویا درست میگه، اون هیچ جایی نمیاد. زایا تو فراموش کرده که من هنوز همسرتم. یادم اومد. بابا، ایشون میخوان تنهایی با هم حرف بزنن، چون ظاهراً ادعا دارن همسر من هستن. از یه طرفم درست میگه، چون یه رابطه رو کاغذ داریم و تا وقتی که این رابطه هست ایشون به گردن من خیلی حق دارن. شاید خودش تمام حقوقم ازم گرفته، ولی من دوست ندارم حق و حقوق ایشون ازش بگیرم. بریم. بگو، چی میخوای بگی؟ تا زمانی که طلاق نگرفتی من به عنوان همسرت چی کار میتونم برات بکنم؟ بهم بگو. هر شب تا دیر وقت منتظرت باشم، یا تموم خونه رو مثل دیوونه ها دنبالت بگردم، یا هم کاش رباب اینجا بود. اون وقت میتونستم دستشو تو دستت بذارم. اینطوری حق همسریمو به جا می آوردم، مگه نه؟ اون داره ازدواج میکنه. پس دیگه چی میخوای؟ برم بهش بگم از ازدواج صرف نظر کنه؟ زایا از طلاق گرفتن منصرف شو. چرا؟ چون من آشفتم و تو شرایطی نیستم که تصمیم درستی بگیرم. خواهش میکنم. عشر، تو دیگه مجبور نیستی تصمیمی بگیری، چون تصمیما گرفته شده و این رابطه‌ای که بین ماست به زودی تموم میشه. یعنی حتی نمیتونیم دوستای خوبی باشیم؟ نه، این دیگه ممکن نیست. شاید دیگه نتونم با کسی دوست بشم. قبلا این رابطه دوستی خیلی برام گرون تموم شده. کاش اینو همون روزی میفهمیدم که دوستیمون به عشق تبدیل شده بود. خب، چیز دیگه ای هست که بگی؟ نمیدونم. عشر، تو میدونی بزرگترین مشکلی که داری چیه؟ تو حتی خودت هم نمیشناسی. تو خیلی دیر متوجه این میشی که دقیقاً چی میخوای. یادته اون زمانی که تو هر روز به هم ابراز علاقه میکردی و من معطلت میکردم
شاید من میدونستم اون حسی که تو خیال میکردی عشق نیست و این حرفو خیلی دیر متوجه شدی. حتی الانم متوجهش نیستی. گاهی دنبال ربابی و گاهی هم اشر، یکم برای شناخت خودت تلاش کن. روزی که خودتو بشناسی زندگی افراد دیگر رو نجات میدی. راستی از امروز به بعد دیگه حق همسری تو به یادم نیار. نمیخوام که دیگه بهت امیدوار بشم. मेरा कांच का सपना यूं टूटा, ये गम है मुझे मेरा हो न सका, मेरा हो न सका. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. رباب کجاست؟ تو اتاقشه. باشه، تو نگران نباش، من باهاش حرف میزنم. باشه. مامان بهتون گفته بیاین؟ آره. خوبه حداقل به این بهونه یادش اومد که به جز من کسی دیگه هم هست بتونه ازش استفاده کنه. زهرا بهم گفت که حالت اصلا خوب نیست. نه اینجوری بهتون نگفته. مطمئنم بهتون گفته که رباب نمیخواد ازدواج کنه. این که میخواد بره اشر رو ببینه. درست گفتم؟ آره، همینو گفت. چرا نمیخوای ازدواج کنی؟ نمیدونم. دلم راضی نمیشه. راستش نه. یادم اومد تصمیم گرفتم با دلو رها کرده بودم. عقلم قبول نداره. اما عزیزم، زهرا به من گفت خودت بهش این اختیار رو دادی با هر کسی که اون انتخاب کنه ازدواج میکنی. یعنی اگه اختیار تو بدی نمیتونی دوباره پسش بگیری؟ تو این موقعیت الان که همه چیز تدارک دیده شده، کارتای دعوتت پخش شده، مراسم هنوز برگزار شده و امشبم عروسیته، میدونی زهرا چقدر شرمنده میشه؟ اونم جلوی این همه مهمون. پس اینجوری ازدواج کنم؟ منم به خیلیا قول دادم. منم پیش خیلیا دارم شرمنده میشم. منم حق دارم که انتخاب کنم. تو شاهین رو دیده بودی و بعدش تصمیم خودتو گرفتی. نه خیر، من اصلا شاهین رو ندیدم، بلکه شاهین منو دید و تصمیم گرفت که با هم ازدواج کنه یا نه. مامانم هی می اومد می گفت و می رفت که خانم جبار خیلی ازشون تعریف کرده و آدمای خوبی هن. اما هیچ کس پیدا نشد یه بار ازم بپرسه که من از شاهین خوشم میاد یا نه.
من از این ازدواج راضی هستم یا نه؟ نه. هیچ کس نپرسید. آره، اینو قبول دارم. مامان جلوی ساجد خانم گفت که من هیچ تصمیمی بدون پرسیدن از رباب نمیگیرم و تصمیماتمو بهش تحمیل نمی کنم. برای همین من عصبانی شدم و بله رو گفتم، چون که میدونستم مامان خواستم و ازم نمیپرسه بلکه بهم تحمیل میکنه. با گفتن حرفای همیشگیش که عمرشو پای من گذاشته و به خاطر من خودشو فدا کرده و غیره و غیره. ولی بابا، بگین این وسط آرزوی من چی میشه؟ حالا چی میخوای؟ برای آخرین بار عشه رو ببینم. با وجود دونستن همه چی؟ میدونیم بابا، همونجور که کسی نظرمو در مورد شاهین نپرسید، منم همچین فرصتی رو به عشر ندادم تا بتونه از خودش دفاع کنه. میخوام بهش یه فرصت بدم. و بعدش چی میشه؟ نمیدونم. شاید بهش اعتماد کنم، شاید بیشتر از قبل ازش متنفر بشم. این تصمیمو بعد از دیدنش میگیرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اذیتمون میکنه، داره تهدیدمون میکنه. این عمدن بهم اختیار داد که خودم انتخاب کنم تا منو راضی کنه، که ازدواجش با عشه را قبول کنم. از اولم نقشت همین بود. زهرا لطفاً بذار من حرف بزنم. تو هیچ کاری نمیتونی بکنی، چون این دیگه مراعات هیچ کسا نمیکنه. این میخواد جلوی همه آبروی منو ببره. زهرا اینجوری مشکل حل نمیشه. بذار من حرف بزنم، تو برو بیرون. باشه دخترم، من کاری میکنم که بتونی عشه رو ببینی، ولی ازت میخوام یه قولی بهم بدی. این که با فکر و دقت تصمیم بگیری. و معنی با فکر و دقت تصمیم گرفتن اینه که به ازدواج با شاهین راضی بشم. نه، تو هر تصمیمی میتونی بگیری، ولی اینو به خاطر داشته باش که من نمیذارم نه تو نه مامانت جلوی کسی شرمنده بشین. من جلوی مردم وای میستم. بریم، میبرمت پیش عشر. بیا عزیزم. بفرما.
رباب؟ من نمیخوام کسی رو شرمنده کنم. من حاضرم با شاهین ازدواج کنم. कब सोचा था तेरा साथ नहीं एक धोखा था मेरे मान को राख बना डाला चाहत को खाक उड़ा डाला سلام. علیک سلام. روزتون بخیر باشه. رباب این پسر داییته نه؟ آره. پس چرا ما رو به هم معرفی نکردی؟ تو عروسی که فرصت نشد. حتما به همون سر بزنیم. تو هم بگو دیگه. تشریف بیارین. حتما. عالیه. از دیدنتون خوشحالم. منتظرتون هستیم. حتما. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.